به جهان خرم از آنم که جهان خرم از اوست. به جهان خرم از آنم که جهان خرم از اوست. عاشقم بر همه عالم که همه عالم از اوست. سلام و درود، خوش آمدید به کانال قلم خرد. امروز می‌خواهیم به سراغ یکی از ماندگارترین ادبیات فارسی برویم. بنی آدم اعضای یک دیگرند که در آفرینش یک گوهرند. سعدی شیرازی 700 سال قبل برای ما و شما همدلی و مهربانی و انسانیت یاد میده. میگه تمام اعضای بدنی ما از یک پیکر هست. درست است، هر کدامش کار خودش هم میکنه، خصوصا دست، پای، چشم، تمام امی اعضای بدن، ولی در یک قالب هستن، از یک بنی آدم هستن. چه عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. اگر یکی از اعضای بدن درد بگیره، تمام اعضای بدن به درد شروع میکنه، در غم و اندوه قرار میگیری. این تنها برای یک بشر نیست، برای یک انسان نیست، برای تمامی مخلوقات. این را اشاره کرده سعدی شیرازی. ما و شما انسانیت یاد بگیریم، کمک کنیم، همدلی کنیم، همرسانی کنیم. اگر یکی در جنگ و غم و اندوه قرار داره، باید بریم در کمکش، مهربان باشیم، دلسوز باشیم، حامیش باشیم. فرق نمیکنه از کدام قوم و قبیله است، از کدام نژاد است، از کدام مذهب است. تو از محنتی دیگران بیغمی، نشاید که نامد نهند آدمی. اگر تو میفهمی آدم ها، انسان ها در غم و اندوه گرفتار است، خودت در بیراه میندازی، و وقت نامت فقط انسان است. واقعیت انسانی در وجودت قرار نداره. واقعیت انسانی در وجود کسی هست، کمک و یاری و مهربانی و دلسوزی میکنه. ما و شما اشرف المخلوقات هستیم، باید قدر خود بفهمیم، زیر پای نندازیم اشرف المخلوقات، نام خود، نام انسانیت خود. تنی آدمی شریف است به جهانی آدمیت، نه همین لباسی زیباست نشانی آدمیت. اگر آدمی به چشم است و دهان و گوش و بینی، چی میانی نقش دیوار و میانی آدمیت. اگر تو به ظاهر انسان هستی، با دیوار فرقی نمیکنی. انسان فقط ظاهر نبینه، ظاهرش سیل نکنه، نگاهی عمیق داشته باشه، نگاهی کلان داشته باشه، بزرگ داشته باشه. باید تمامی دنیا را نگاه کنه، خیر و برکتش، خیر و عزتش برای دیگرها برسه. تو نیکی کن در دجله انداز، میگه تو نیکی کن که ایزد در بیابان دهد باز. الله متعال همیشه ثوابش برات میده، خیالت راحت، 100% ثوابش از آن توست. کسی که کمک و یاری میکنه، همدلی میکنه، مهربانی میکنه. من از اینجا اعلام میکنم برای انسان هایی که مهربان هستن، دلسوز هستن، درود براتان، درود برای همگی انسان هایی که واقعیت انسانی در وجودش قرار داره. باید واقعیت انسانی در وجود خود قرار بدیم. دوستان عزیز، ما و شما اشرف المخلوقات هستیم.
خوشحال شدم که با ما همراه بودین.